امروز تاریخ 27 فوریه 2025 و بالاخره بعد نزدیکای 2 ماه امروز روزی است که ما دکان نو رو بخیر افتتاح میکنیم. صبح زودم نیست، نزدیکای 8 بجه هستم. ما خیلی کار داریم. اول کار کردنی که هستیم گیفت مارکت رفتنی هستیم به خاطر وسایلای نذری خریدنی هستیم. من دیشب نزدیکای 100 نفر نان طلب کردم به خاطر دکان خبر که میخوایم باز کنیم بخیر کمی نذری میگیریم و ما نفرا که نذری میده فقط دیگه کلان میره منش برنج است دیگه و بسته بندی و من پارسل میندازیم و بعد انجام میدیم. پس اول کار که موریم گیفت مارکت 5 روپیه که وسایل پارسل بخریم. بعد از او بریم دکان که بخیر signboard نفر امروز 100% میام او رو بسته کنیم و به غیر از او دیگه خیلی کارام داریم. خیلی کم وسایل بردیم در دکان دیگه. ان شاء الله سعی میکنیم دیگه اگه وسایل جدیدتر بیتن ببریم در اونجا دیگه. پس با ما باشید که امروز بخیر بریم آفیشیلی signboard دکان بسته شود و دکان خودمون بخیر افتتاحیه روز اول شود و نزدیک خورم بدیم. پس شروع میکنیم این کار خورم باید خلاص کنیم. فعلا در دکان آمادم، نفرای signboard آماده بخیر و شروع در کار کردم. و پیش از او که تا این signboard دار بخیر ما جور کنه کامل رفت شما دکان نشون بدم. کامل مو شلوار خریدیم، کمی چراغا رو آوردیم و یک کمی اورال داشتیم نشون میدیم که مو چه وسایل آوردیم دیگه. فعلا فوکس هستی بخیر در signboard است. signboard ان شاء الله که آماده شد داشتم نشون میدم. فازم پیش روی دروازه اگه شروع کنیم شلوار اول دو آخر در دیوار اوستون بود ما کامل دارم دیگه گوشه اول بود دیگه. کمی چراغ اینجا آوردیم، چراغایی که کامل آماده است صاف سوتره و این دفتر مشتری شد. مثلا اینجا که من میشم اینجا مشتری‌ها و وسایل اسپیشال کامپیوتر چراغ و دو تا انواری شیشه داشتم، یک دونه ساید میرر داشتم و یک دونه انواری کلام که خریده بودیم به خاطر استوریج. اما خوب است سایشی در آخر ما میتونیم استفاده کنیم. و این باکس های سامانه خرد است، سامانه ریزه و یک دونه شیشه اینجا کامل خالی داشتم که اینم بعداً میگم از چی میلم. یخچال داشتم، اسکرین تبلت مو هستم و ایام دیسپلی داشتم از خاطر شو که فعلا از این چراغ رو نایشتیم که هم اصلا چی میتونیم چراغ ببینیم که مردم از برون سعی کنن و ایسونم میتونیم چراغ ببینیم دیگه. برو سعی کنیم نفر داخل چی کرده چی چیزایی هم فعلا انجام داده. ما اول گفتم signboard از این گوشه آخر جاین کنه تا به آخر، اما دیدم اگر خیلی عجیب معلوم شه ما گفتم جای مخصوص که جور کرده است اما قد سایز بده زیاد رو کلان نکنه دیگه. فعلا نمو قد جور کردم دیگه. ما که چی گپ دیم از خاطر وایرینگ چک کنه که وایرینگ از این ساکت چه جوره یا نه دیگه. علامت signboard هنوز نمیفهم به کجاست اینجا است یا علامت رو یا کامل که ریدی جور کرده یا هر کدامشی الفبet دانه دانه میه. ساعت 5 بجه شد و هنوزم خلاص نشده دیگه. نصف انور میتونم کامل و نصف signboard خلاص شده، نصفش مونده و کارم فکر میکنم کامل حساب کنم 10% کمتر کارش مونده دیگه. ان شاء الله خوب شد. خوبیشه که رنگ از خیلی مقبول شه. من فکر کنم زیاد مایل به زرد باشه اما نه رنگش نارنجی خوب است. من پیش از اینکه یار در شروع میکردم بریم آخر signboard رو نشون میدم. بالاخره بعد 5 ساعت این بلا signboard ازم خلاص شد و از نتیجهش خیلی راضی هستم. نتیجهش خیلی خوب شد و چیزی که جالبه signboard خیلی خوب معلوم میشه. من فکر نمی‌کنم اینقدر جالب معلوم شه. خوبیشه که هم رنگ زرد از او شیشت هم رنگ سفید. یام از نام دکانمو برج الادوا دیگه. من خوش شدم، خیلی راضی شدم از کاری که کردم و کاری با signboard که جور کردم خیلی چیز خوبش جور کردم و همونطور شیک و خوبش معلوم میشه، حرفه‌ای معلوم میشه. و فعلا دیگه منتظر بریانی هستیم بخیر تا او بیام. پیش از اون چیکار میکنیم؟ سمیر آماده دیگه آماده میکنیم پلاستیکا رو منش او میندازیم تا بخیر بریانی که بیام. این رو باز کردم دیدی جومی یک نفر آوردیم پس زیاد کلان نیست هم جومی یک نفر این بریانی میندازیم. بعد از او گلاس منظور من قاشق باز در پلاستیک میندازیم اینطور. هیچ چی فایده در اول که یک نفر امو جوب خود میخوره و زیاد تبایی نمیشه و دور گپ اگه میخواد بندازم مستقیم این پلاستیک گری میکنه داشت سطح آشغالی میندازم. اگه من میخواستم مثل پلید عادی بدم بعد نفرا که دیسک میخورد بازو در برون مینداخت اما این موتور فروشم شاید سر مغال کنه که اینجا تبایی کرده. از خاطر کلش من پلاستیک میذاریم خیلی خوبه.
پس دیگه زیاد گپ نمیزنیم. آره فعلا پالوسیگار بخیر جور میکنیم تا بخیر بریانی برسه. و یا بخیر بریانی از ما. دیگه نفهم چند نفر دزی بیتریمو سرو کنیم مقصد سایش خوب مونه. How many kg you think, Samir? I think more than 10,000. More than, yeah. No, the weight of this is too much also. No, this one is light. Yeah? Yeah. Perfect. All very nice. خب که کل پالو سیگار جور کردیم، قاشقا رو جور بخیر. دیگه اینا رو بسته کاری ازیر کنیم. یام بریانی از مو. دیگه who will serve it have to serve good, Samir, yeah? بسم الله گفته چند رو سرو کنیم بعد از او عامر اینجا میشینه عامر سرو کنه خوب تر. بسم الله. Samir, I have to do shake or no? My face is coming or no? Okay, lose this one. No, lose this one. Yeah. More. Good. Do it. Good, too much. السلام علیکم و رحمت الله. I'm good, thank you. आमिर पर आपको देगा आप प्लास्टिक के अंदर रखो, और एक स्पून भी रखो, फिर वो सारा वो जगह में रखता था चना नहीं सही जो भी है सही नहीं तुम गलती किया बहुत गलती नहीं ऐसे फिर उसको सीधा ऐसे ही कर हाँ इधर भी सही ओके नहीं उसको गिरे मत मारो ये मरेगा अच्छा है मारेगा कैमरा देखो सही है उसका लुक मुक ओके आज हम आपको देगा आप सीधा वो डालो ओके करो इसको फुल नीचे करो हाँ वो उससे नहीं होता उससे करना पड़ेगा उसको लूज करो हाँ नहीं इसको हाँ सही है ना क्या हमको लगता है आपको इधर देगा अच्छा है गर्मी बहुत इसमें अब इधर ही बैठो अच्छा हाँ देखो एक के लिए बहुत काफी है पता है एक सही तरीका से नहीं गलत है اوکی تو میشه خب بیرونش ماشاءالله خوب بوی میده و دیگه مزهش انشالله خوب بشه خوبیشه که خوب زیاد گوش منش انداختن بعد برنج ساده نیست خوب گوش منش زیاد انداختن خیلی گرمه من میکنم یک دیسکش دیگه هم بکشم یک کار دیگه خیرم از بالایش بگیریم که مشکل सही तरबियत आमिर सही अभी देखो अगर ज्यादा हो ऊपर रखो دیگه ما گفتم وقتی که زیاد میشه نه उसको ऊपर रखो नहीं होगा क्यों खराब होगा अब सही है इधर बैठो रिलैक्स हो जाए कोई मुश्किल هر پلاستیک ازی یا منظور من جعبه ازی نزدیک 18 دانه چیز داره ظرف یک با مصرف دیگه نزدیک 120 دانه من آوردم با احتیاط که بخیر کلش اندازیم این رو اقسام کنیم خوبه جوب یک نفر فیکسه अगर आप नहीं आमिर वो फोम लगा हुआ आपका वो मुश्किल नहीं उधर बैठेगा ओके دیگه ما امروز که آمادم از صبح تاری چیزی نخوردم یک چند دونه بالا کنم تا شاگرد دیگه از اونجا بیان تو بخیر شروع کنم
بعد ما و سمیر کمی نان بخوریم تا بخیر دیگه ما رفتنی هستم یک جای دیگه کار دارم. من خوب راضی هستم از بریانی ازی. Samir, you want to help also? Yeah, I can. No, yeah. This is real show, so no problem. No, Arabic, I don't say abuse or no. We feel Arabic always good. But mashallah, Samir, too much meat they put. No, you sit. You do a little bit. Yeah. You do this, I'll put on the plastic. Thank you so much. بنقصوا لك يمكن ما حيسووا لك ديسكاونت. Yeah, welcome. Thank you so much. Thanks. الله يبارك فيك. You want to do mix? Alaikum salam. Better, right? Yeah, I feel it will be mix. It's too much hot, mashallah. I can Samir mix. Wait, you will be okay. You have gloves on. Yeah. You can mix cut. Now I feel it's less, Samir. That's good. I feel 80 نفر راحت فکر میتونیم بریم. How many? 80. What do you think, Samir? I think so. Maybe more. What do you think? 80. If you give slow, little good, 80. You're giving too much. Is this enough? Is this enough? Yeah, I feel this good because one guy will eat and finish. Yeah. That's why so you finish very fast. سمیر ماشاءالله چیکار کرد دل باز خوب در قوی داشت زیاد انداخت. من گفتم کم انداز که در کل کبیر هستم. The people who I think for them, okay, will make dua for you. Yeah, they'll be. Yeah, I feel this good. Yeah, a little. But I feel good. Too many rice, chicken he put. Lord. Chicken is free. Not free, but it's good. Because biryani should be. इसका सही लग रहा है सुफियान भाई आपका? लेकिन ये जो उस्मान लोग लाते हैं वो दूसरा जगह से लाते हैं ना? I think again. Put in the trunk of yours. Let me give. Yeah, okay. Some, Good, yeah, right? yeah. No good. I think the brake of your Yaris get damaged again. I mean the head. Wasn't start to come. Maybe I put full fresh. I was running, yeah. Put all, yeah, good. ما احساس می‌کنم ویدیوم زیاد شده. ما ویدیو رو اینجا قطع می‌کنیم. دیگه سوری. تشکر که ویدیو رو تا آخر سعی کردین. دیگه ان شاءالله صبح بخیر آفیشیلی روز جمعه است. روز شنبه آفیشیلی بخیر دکان کامل باز میشم. و دیگه ان شاءالله ویدیوهای جالب دیگه هم وجود میکنه. تشکر که ویدیو تا آخر سعی کردین. پس میگیرم در ویدیو دیگه. خداحافظ. تشکر از کل رفیقات که کمک کردن. میگم